توسعه شعائر مقدسه امام حسین در دنیا. الان تو خیلی کشورهای دنیا هست مجالس، حسینیات، هیئات، عزاداری ها، سینه زنی ها، دستجات، همه جور شعائر هست، اما هنوز همه جای دنیا پر نی. این باید پر بشه، به کل ناس برسه، خصوصا کشورهای غیر اسلامی. حالا کشورهای اسلامی کم و بیش توش قدری هست، اما تو همین کشورهای اسلامی کشورهایی هستن که ممکنه تو فلان شهر نیست، اصلا عزاداری نیست، شعائر نیست. اینایی که هستن، اینایی که میتونن، اینایی که قدرت دارن، حرج و ضرری هم نیست براشون بر فرض، بره تو اون شهر حسینیه درست کنه، اقامه عزا بکنه. تو اون ده، فلان ده نیست، بره تو اون ده اقامه کنه، پول بده اگه میتونه، بفرسته کسی رو تشویق کنه، پول جمع کنه. خذلان یعنی بتونه، نکنه خذلانه.